حرف زدن در رابطه با این موضوع بسیار حساس، اما بد نیست که بهش پرداخته بشه، چون به یک معضل در جامعه ما تبدیل شده. اندازه طول آلت تناسلی و اینکه چه راهکاری هستش برای اینکه اون رو افزایش بدیم. دغدغه‌ای که ذهن جوانان و حتی میان سالان و بزرگسالان ما رو به خودش درگیر کرده. خیلی ها تا آخر عمرشون هم به جواب این سوال نمیرسن، اما قطعا همیشه علاقه داشتن و خواهند داشت که این کار رو برای خودشون انجام بدن. امروز اومدیم تا از شایعات و صحبت‌هایی که میشه تا بخش علمی ماجراش رو براتون بشکافیم و بهتون بگیم که کدوم یکی از این راهکارها واقعاً میتونه مؤثر باشه و کدوم ارزش امتحان کردن نداره. اگه تا پایان ویدیو همراه من بمونید جواب تمام سوالاتتون رو خواهید گرفت. اما قبل از اینکه بپردازیم به این موضوع، من پوریا هستم و حتما دوستانی که از قبل با چنل ما بودن من رو میشناسند و میدونند که هر هفته در این چنل ویدیوهایی با موضوعات پزشکی، سبک زندگی سالم و آشنایی با انواع بیماری ها رو خواهیم داشت. اگر به این سبک ویدیوها علاقه‌مندید، لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره. اگه به واسطه دکمه تانکس هم کمکی به این چنل بشه، به سازمان‌های خیریه که کمک‌های پزشکی میرسونند اهدا خواهد شد. افراد کمک کننده منشن خواهند شد. بریم بپردازیم به موضوع ویدیو امروز. ببینید، اولین سوالی که مطرح میشه اینه که اصلا آیا اندازه آلت واقعا مهمه؟ اول از همه بیاین رو راست باشیم. خیلی ها فکر میکنن هر چی طول آلتشون بیشتر باشه رضایت جنسی بالاتره، ولی واقعیت اینه که کیفیت رابطه خیلی مهمتر از اندازه آلته. پژوهش‌ها نشون دادن که بیشتر خانم‌ها به ضخامت و عملکرد خوب اهمیت میدن تا صرفاً روی طول زیاد. با این حال اگه حس میکنید که این موضوع روی اعتماد به نفستون تأثیر گذاشته یا براتون دغدغه شده، بیاین بریم سراغ راه حل‌ها. ببینید، یه سری روش‌های طبیعی و تمرینات برای افزایش طول آلت وجود داره که در دسته‌بندی‌های مختلفن. دسته‌بندی اول تمرین‌های کششی یا اسکرچینگ اکسرسایز هستند که یکی از روش‌های قدیمی برای افزایش طول تمرین‌های کششی. این تمرین‌ها شامل کشیدن ملایم آلت به سمت بیرونه. باید خیلی دقت کنید که فشار زیادی نیارید، چون ممکنه به بافت‌ها آسیب برسونه. روزی 5 الی 10 دقیقه کافیه. یه تمرین ساده است. باید با یه دستتون پایین آلت رو بگیرید و با دست دیگه‌تون به آرومی بکشید. 30 ثانیه نگه دارید و بعد رها بکنید. بین 5 تا 10 بار هم باید این کار رو تکرار بکنید. این تمرینا شاید به مرور زمان یه تغییر کوچیکی ایجاد بکنه، ولی قطعا نباید انتظار معجزه داشته باشید. اما تمرین معروف بعدی جلکینگه که از روش‌های معروفیه که به هدف افزایش گردش خون انجام میشه. روشش اینطوریه که با دستتون مثل حلقه آلت رو از پایین به سمت سر آلت ماساژ میدید. این کار کمک میکنه که جریان خون بهتری داشته باشید. البته باید با دقت و حوصله انجام بدید، چون استفاده نادرستش ممکنه آسیب بزنه. اما استفاده از دستگاه‌های کششی یا اکستندرز ها از روش‌های نیمه علمی هستند که به شکل مداوم آلت رو در حالت کشیده نگه می‌دارن. تحقیقات نشون داده که استفاده طولانی مدت از این دستگاه‌ها ممکنه بعد از 1 تا 2 ماه بتونه افزایش طول بده، اون هم در حد 1 الی 2 سانت. اما باید اون رو طبق دستورالعمل‌ها انجام بدید و صبور باشید و همونطور که گفته شد این روش نیمه علمی است و باید نصف ازش انتظار داشته باشید. اما دسته بعدی وکیوم پامپس ها هستن یا پمپ وکیوم. پمپ وکیوم بیشتر برای بهبود نعوز استفاده میشه، ولی خیلی ازش به عنوان یه راه حل موقت برای افزایش طول آلت استفاده میکنن. این پمپ ها با ایجاد خلأ خون بیشتری رو داخل آلت میفرستن، اما افزایش طولی که با پمپ وکیوم ایجاد میشه معمولاً موقتیه و چند ساعت بیشتر دوام نداره. اما میپردازیم به روش‌های پزشکی و جراحی برای افزایش طول آلت. روش اولی که داریم تزریق چربی یا فیلره. یه راه دیگه که بعضیا سراغش میرن تزریق چربی یا فیلر توی بافت آلت. البته این روش بیشتر برای افزایش ضخامت کاربرد داره و نتیجه موقتی داره، چون چربی ها به مرور زمان جذب بدن میشن.
اما پنیل سرجری یا جراحی افزایش طول آلت که آخرین گزینه است و معمولا به افرادی پیشنهاد میشه که مشکل حادی در این زمینه دارن. توی این جراحی ربات هایی که آلت رو به بدن وصل میکنه بریده میشه تا بخشی از آلت که داخل بدن بوده بیرون بیاد و این روش خیلی تهاجمیه و دوره نقاهت طولانی هم داره، پس باید با دقت و مشاوره پزشک انجام بشه. و اما هورمون درمانی و داروها که موضوع بعدی هستن که میخوایم راجع بهش صحبت بکنیم. ببینید استفاده از داروهای هورمونی مثل تستوسترون فقط برای کسایی مناسبه که واقعا کمبود این هورمون رو دارن. داروهای دیگه‌ای که به عنوان مکمل یا افزایش دهنده تبلیغ میشن اغلب تأثیر علمی تایید شده این ندارند که هیچ ممکنه عوارضی هم داشته باشن. همیشه قبل از استفاده از این محصولات با یک متخصص مشورت بکنید. سوالی که پیش میاد اینه که آیا تغذیه و سبک زندگی روی سایز آلت تأثیر داره؟ در جواب این سوال باید گفت بله، تغذیه سالم و ورزش‌های منظم روی سلامت جنسی و کیفیت نوز تأثیر زیادی داره. مثلا اگر غذاهای سرشار از آرژینین مثل ماهی و آجیل استفاده بکنید به بهبود جریان خون شما بسیار کمک میکنن. ورزش منظم به بهبود عملکرد قلب و عروق کمک میکنه و از این طریق روی کیفیت رابطه جنسی تأثیر مثبتی داره. و کاهش استرس هم مهمه، چون استرس زیاد عملکرد جنسی رو به شدت تحت تاثیر قرار میده. خب دوستان، همونطوری که دیدید روش‌های مختلفی برای افزایش طول آلت وجود داره، ولی واقعیت اینه که بیشتر این روش‌ها تاثیر چشمگیری ندارند و تغییرات جزئی ایجاد میکنن. اگه واقعا احساس میکنید که این موضوع روی زندگیتون تاثیر منفی گذاشته، بهتره با یک متخصص اورولوژ صحبت بکنید. یادتون باشه که اعتماد به نفس و کیفیت رابطه خیلی مهمتر از عدد و اندازه است. سعی کنید روی جنبه‌های دیگه مثل ارتباط بهتر با شریک عاطفیتون و بهبود عملکرد جنسی تمرکز بکنید. مرسی که تا اینجای ویدیو همراه من بودید. اگر سوال یا تجربه‌ای تو این زمینه دارید حتما توی کامنت ها بنویسید. لایک و سابسکرایب یادتون نره، چون قراره کلی محتوای علمی و کاربردی براتون آماده بکنیم. مثل همیشه امیدوارم هر جا که هستید سالم و سلامت و دور از انواع بیماری ها باشید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.